الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون اوقات خوبی را آرزو میکنم. امروز هم مثل هفته هایی که در این ماه مبارک رمضان اختصاص داده بودیم به احکامی که متعلق به رمضان و اموری که در این ماه مرتبط است به این ماه رو صحبت میکردیم. امروز هم ما در بهترین ایام، بهترین شبها و بهترین اوقاتی هستیم که در سال اتفاق میافتد و در ماه مبارک رمضان عشر اواخر رمضان هست و غنیمت شمردن این لحظات رو یکی از مهمترین کارهایی است که ما باید بکنیم و این رو ارزش بذاریم و غنیمت بشماریم این اوقات رو. همچنین تلاش کنیم در عبادت و طاعت بیشتری. مسائلی رو که مرتبط به این 10 روز آخر به اضافه زکات فطر، به اضافه مسائلی که مرتبط به عید هست رو در این برنامه صحبت خواهیم کرد. مهمان گرامی برنامه جناب دکتر محمد عبدالرشید عباد هستند. السلام دارم خدمت. السلام و رحمت الله. از اینکه قبول دعوت فرمودید بسیار متشکرم هستم. خواهش می‌کنم. متشکرم. با بینندگان سلام علیکم بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الامین وعلى آله واصحابه والتابعین و من تبعهم باحسان الى یوم الدین. اما بعد، بنده هم خدمت شما استاد محترم و همچنین دستاندرکاران برنامه و سایر بینندگان عزیز محترم عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. السلام و رحمت الله. قبولی طاعت خیلی مهمه و این عشر اواخر هم لحظات بسیار مهمیه که انسان تلاش کنه بتونه هم روزش قبول بشه، همین که زاد و توشه زیادی رو در این عشر اواخر داشته باشه. حالا به اینها خواهیم رسید، ولی قبل از اونها چند تا مسائل جزئی وجود داره در احکام روزه و از اون بسیار سوال میشه. یکی از سوالایی که زیاد مطرح میشه، آیا حجامت روزه رو باطل میکنه یا نه؟ بله. در این مسئله اون چیزی که از بدن انسان خارج میشه، مثلا حالا خون گرفتن یا خون اومدن، اینها مسئله است که علما درش خلاف دارن استاد. بنا به احادیثی که وجود داره، خب از معاصرین بر اینن که حجامت روزه رو باطل میکنه، بنا به حدیثی که افطر الحاجم والمحجوم، بنا به این حدیث. اما از فقها و از مذاهب‌های گذشته و خصوصا حتی مذهب شافعی رحمه الله بر اینن که حجامت روزه رو باطل نمیکنه، زیرا که در اصل روزه چیزی است که به هر حال وارد بشه بر بدن و به جوف برسه که به هر حال تضاد داره با روزه گرفتن یا همون معنای امساک. و حجامه گرفتن در این باره اثری نداره. اما علما گفتن که ببینید، هر چیزی که شاید بگه که سبب بشه، منجر بشه به هر حال به یک عمل حرامی، که پس اون فعل هم حرامه. از اونجایی که احتمال داره انسان بدن ضعیف بشه با خون دادن یا حجامه کردن و سبب بشه که انسان مجبور بشه چیزی بخوره یا بنوشه تا اینکه خودشو نگه داره، و چون سبب ضعف بدن میشه، اینجاست که میگن حجامه در روز رمضان چیه؟ حرام هست یا مبطل روزه هست و سزاوار نیست انجام داده بشه. بهتره که انسان احتیاط کنه برای حتی احترام خلاف علما که باشه. قبل از اینکه اصلا باطل بشه خودشون باطل کردن دیگه. بله. حالا میگن امکان داره منجر بشه به باطل شدن، ولی اینا قبل از اینکه باطل بشه خودشون حکم دادن. بله. با این حکم باطلش کردن قبل از که این گفتن. حالا اگه میگفتن که ممنوعه، بله، به هر حال منطقی تر بود تا اینکه بگن باطل میشه، روزه رو باطل میکنه و به این دلیل که احتمال داره روزه رو باطل کنه، بعدن احساس ضعف کنه و بره غذا بخوره و روزش باطل بشه. یک اصلی هست جناب استاد، ایشون بنا به این اصل و این اصل اونها رو، این فتواشون رو تقویت میکنه، این که اسباب حکم مقاصد رو میگیره. وقتی که حالا این اسباب از سبب محتمل، سبب یقینی نیست. حالا نیست، بله، سبب یقینی است که 100% باشه، اما احتمال این وجود داره به هر حال که با یک فریضه برخورد کنه، با یک واجب برخورد کنه، تضاد داشته باشه. و میدونید که امساک به هر حال چیه؟ در ماه مبارک رمضان به هر حال واجبه. و نه این هست که در عبادات توقیفی هست و باید حتما دلیلی وجود داشته باشه برای اینکه بگیم روزه باطل میشه یا هر عبادت دیگری.
بله. اینجا چه دلیلی غیر از اون حدیثی که گفتید؟ اون حدیث هم باز درش حرف هست، در حرف است. بله صحت و سقم اون ثابت نیست. بله. خب اگر ثابت بود که دیگه خلاف دیگه بین جای علما حرف نبود، دیگه جای حرف نبود، متفق القول بودن. اینجا بود که از جایی که به هر حال میدونید که محدثین معمولا و رجال و علمای رجال خب به هر حال وقت خیلی تنگ. به خاطر همین لب مطلب حکم قول راجح رو بگیم در مسائل. این جمهور علما میگن که افطار نمیکنه، روزه رو باطل نمیکنه. روزه باطل نمیشه با حجامت. بله. خون دادن هم باز به همین شیوه هست. خون دادن هم همین حکم حجامت داره. بله. به همین حکم داره. حکم اینه که روزه رو باطل نمیکنه. اگه کسی احتمال این رو داد که عادتش این گونه بوده که اگه خون بده احساس ضعف میکنه و بعدش باید حتما غذای شیرینی چیزی رو استفاده کنه، اگر این گونه هست نباید این کارو بکنه. این براش حرامه. براش حرام میشه چون میدونه یا احتمال زیاد ظن غالبش این هست که روزش رو باطل. حتی اگه شک هم داشته باشه، یعنی 50-50 باشه، این درست نیست براش این کار بکنه، چون میدونه ایشون در حال عبادتی هستن که میبایستی به هر حال در زمان خودش انجام بده. ولی ذات خود موضوع باطل کننده نیست. اهدای خون ذاتاً باطل کننده نیست، مثل خوردن نوشیدن نیست آخه. آره مگه اینکه انسان احتمال این رو بده که روزش رو باطل میکنه. استفاده کردن از شیاف برای بعضی از بیمارایی که احتمال بیماری عفونی که در زنان هست، استفاده از این آیا روزه رو باطل؟ این همین جزء مسائلی است که درش خلاف استاد. در مذهب شافعی باطل میکنه. در مذهب شافعی باطل میکنه، زیرا که مخارج انسان هم یک راهی است که به هر حال به جوف منتهی میشه و هر چیزی که وارد جوف انسان بشه و بدن از اون بدن رو ازش ببین این علت رو نگاه کردن که بدن ازش استفاده میبره. یعنی چی؟ یعنی تقویت میشه، قوت خودش رو به دست میاره از اون چیزی که بهش وارد شده. غذا نیست. بله غذا نیست، اما به هر حال غذا ببینید اونی که خداوند فرموده نخورید و نیاشامید. خوردن و آشامیدنه. مذهب احمد و مذهب و از معاصرین بر اینن که بنا به اون چیزی شما فرمودید که این جزء خوردن به حساب نمیاد، کلوا و اشربوا هست. اونو گفتن مقصد از کلوا و اشربوا یعنی چی؟ یعنی انسان طاقت خودش رو به دست بیاره، نیروی خودش رو به دست بیاره. آخه غذا نیست که نیرو به دست بیاره. یک شیاف کارش این هست که عفونت زدایی میکنه. بله. اونم کجا رو عفونت زدایی میکنه؟ یا مجاری بول و ادرار هست یا مجاری رحمه. بله. و اینها به جوف نمیرسه. مجاری یعنی نه اونجا جایی هست برای جذب غذا، نه جایی هست برای چیز دیگه، بلکه عفونت زدایی میکنه. حالا نمیخوام تعصب شافعی رو داشته باشم که بگم ببینید منظور از غذا هم در اصل مبدل میشه به اون نیرویی که انسان میتونه طاقت خودش رو از این غذا به دست بیاره. درسته؟ یعنی صحت خودش رو چیه داشته باشه. غذا هم به هر حال منظور از غذا چیزی که وارد معده میشه تقویت میشه، غیر تقویت میشه. همینه. ببینید بله بیماری تقویت میشه. آخه میدونید چیه؟ غذا اصلا در مجاری ادرار جذب نمیشه. نسبت نیست جناب استاد. نسبت از استفاده بودن بدن خود بدن انسان داره یعنی استفاده میبره. یعنی باید طرف بیمار بمونه. نه عذر داره، مانی نداره. مذهب شافعی دارم خدمت بس اینه که این عذر داره. خب میتونه فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعده من ایام اخر. هیچ گناهی هم نداره. چرا روزش باطل بشه در حالی که امکان این که وجود داره که اولا چیزی که وارد بدن میشه وارد جوف نمیشه، بلکه وارد مجاری ادرار یا مجاری رحم میشه. ربطی به غذا نداره، جذب به بدن نمیشه، بلکه اون جایی که عفونتی وجود داره این عفونت رو علاج میکنه. بدن رو تقویت نمیکنه. این قول دومه نظر من فقط قول اولش رو گفتم به هر حال و که حالا قول راجح مذهب بود، البته قول جدیدش هست، اما قول دیگر شما دیگر مذاهب و مذهب امام احمد حنبل و از معاصرین برای اینن که اینها روزه باطل نمیکنه. ببینید فقط قول راجح رو بگیم چون وقت برنامه خیلی محدوده و مطالب زیادی هست که باید به اون بپردازیم. عذر میخوام چون وارد خلافات بشیم. جای بحث زیاد وقت زیادی رو میگیره. من فقط اشاره میکردم و استفسار فرمودید. بیننده متوجه این نمیشه که شما قول راجح رو فرمودید یا نه، ولی اگه قول راجح رو بفرمایید به هر اختلاف همیشه وجود داره در مسائل بدون شک. موضوع دیگری که وجود داره در مسائل معاصری که پیش میاد بحث آمپول هایی هست که تزریق میشه. بله این آمپول معمولا انواع آمپول بدون شک اگر به هر حال علاجی باشه چنانچه اشاره فرمودین
به هر حال ضد تب باشه، ضد عفونت باشه، اینها روزه رو باطل نمیکنه. اما اگر آمپول هایی باشه که تقویت کننده باشه به جای غذا داره کار میکنه، طبعا چیه روزه رو باطل میکنه. آمپول هایی که مغذیه، مثل گلوکوزی که تزریق میشه، سرنگ هایی که تزریق میشه، اینها بدون شک چیه مبتل روزه هستن و انسان میبایسته روزش رو چیه قضا کنه. بله، بسیار عالی. بعضی وقتا چیزی پیش میاد کسی امکان داره یه چیزی رو، یک چیز جامدی رو که قابل هضم هم نیست، حالا قورت بده به دلیل حالا مشغول بشه. فرض مثال عرض میکنم، یک دونه تسبیح رو، یک سنگریزه رو، آیا این چیزایی که اصلا قابل چیز نیستن، قابل هضم نیست، یا بعضی امکان دندونش بیفته، دندونه رو قورت بده، ندونه یا متوجه نشه یا به هر حال، آیا اینها روزه رو باطل میکنه، چیزی که قابل هضم نیست؟ اگر تعمدی باشه، ببین چند چیز است که اثر داره استاد. یکی عمدن بودن همراه با علم و آگاهی که این عمل براش ممنوعه داره انجام میده و اختیار خودش هم باشه. ببین این سه شرطی است که در کارهایی که صورت میگیره ولو مبتل روزه باشه میبایست این شروط چی مطابقت داشته باشه یا اینکه وجود داشته باشه. اما اگه کسی نفهمه یا اینکه براش غلبه کنه یا اینکه قرد اصلا متوجه نبود یا اینکه به هر حال مجبور شده است یا رفت پایین اصلا بدون که اختیار دستش باشه، بدون شک روزه رو باطل نمیکنه، حتی اگر غذا هم باشه. اما اگر بدونه که به هر چیزی رو وارد بدنش بشه از دهنش یا بینیش و مبتل روزه هست، اما این کار کنه عمدن ولو این که جامد باشه، قابل هضم نباشه، قابل استفاده برای بدن نباشه، باز روزه رو حتی مواد غذایی هم نباشه، حتی مواد غذایی هم نباشه، روزه رو باطل میکنه. طبعا همراه با اختیار و علم و آگاهی. اگه عمدن این کارو بکنه، اگه عمدی باشه هیچ تأثیری نداره. حتی اگه آبم باشه، حتی اگه آب باشه، غذا هم باشه، غیر عمد باشه. خب آب رو مثال فرمودید، کسی که وضو میگیره آیا مزمزه کردن مقداری آب اگه فرو بره؟ بله، اینجاست که حدیثی است که رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید که شما یک کم در استنشاق و مزمزه این آب به دهن کشیدن و آب به بینی کشیدن شما یکم غلب یعنی زیاد کنید، مبالغه کنید، مگر اینکه در حال روزه باشید. بله، مگر اینکه استثنا، مگر در روزه باشه. وقتی در روزه هستین یعنی مبالغه نکنید. حالا اون چیزی که در اصل عدم مبالغه باشه پایین بره، احتمال داره به هر حال آب است دیگه، یعنی که رطوبتش با آب دهن به هر حال مخلوط میشه پایین، این معنی نداره. اون مقداری که مخلوط میشه که اجتناب ناپذیره، نمیشه اصلا همه آبی که به دهن زدی بیاری بیرون. بله. و آب اگر که بدون به هر حال بدون کنترل بشه رفت پایین، معنی نداره، مشکلی ایجاد نمیکنه، روزه رو باطل. ولی اگه تعمدی در کار باشه باطل میشه. اگه اومده مبالغه کرد و میدونه که نباید این کارو بکنه اما مبالغه کرد در مزمزه استنشاق، بله طبعا اگه مبالغه کنه و به حلق برسه طبعا روزش باطله. روزش باطل است، چون تعمدی بوده، میدونه، چون آگاه بوده. همون شرط رو داشته، یعنی عمدن بوده، آگاهی هم داشته، علم داشته، میدونه که این کار نباید بکنه و کرده. اگه ندونه، اگه آگاه یعنی علمشو نداشته باشه، مانی نداره، نه اینکه عمدی نباشه، عمدیه اما جهل داره، مانی نداره، روزش باطل نمیشه. بله، دقیقاً مثل بقیه احکام دیگه است، کسی که نمیدونه حکم شرعی رو نمیدونه و انجام میده. بله، بسیار جالب، بسیار جالب. ما بپردازیم به 10 روز اخیر. احکام دیگری هست ولی دیگر چون ما این آخرین برنامه‌ای هست که در ماه مبارک رمضان در خصوص برنامه رمضانی داریم و ما در عشر اواخر هستیم. زیاد در فضیلت این ماه صحبت شده و ما یادآوری کنیم این فضیلت این 10 روز آخر رو. اگر در باب فضیلت این 10 روز آخر هم اشاراتی بفرمایید ممنون میشم. چنانچه فرمودید طبعا این 10 روز زیاد سفارش شده و زیاد تأکید شده بر امت که مد نظر قرار بدن، اعمالشون اضافه کنن. کافی است که ما به یک حدیثی بپردازیم از ام المؤمنین عایشه رضی الله تعالی عنها میفرمایند که وقتی که این 10 روز رو میشد احیا اللیل کله رسول الله صلی الله علیه و آله، یعنی رسول الله صلی الله علیه و آله 10 روز شبها رو چیکار زنده نگه می‌داشت و ای قضا اهله و شد المئزر، یعنی شب رو در عبادت میگذراند و خانواده اش رو بیدار میکردن
و از به هر حال از لذت ها و معیشت های دنیوی چی کار میکردن؟ کنارگیری شد معزر میکردن. شد معزر میکردن. حالا برمیگردیم به شرح و تفسیر این حدیث از پیامبر اکرم علیه السلام. توقف کوتاهی داریم، برمیگردیم خدمت شما. بینندگان عزیز با ما بمونید، توقف کوتاهی میکنیم و برمیگردیم به استودیو موضوع عشر اواخر از ماه مبارک رمضان. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. بحث ما در مورد 10 روز آخر بود. حدیث رو از پیامبر اکرم علیه السلام فرمودید و اینکه وقتی که این 10 روز می اومد، دهه آخر رمضان می اومد، پیامبر عبادت استثنایی و بسیار زیادی، همیشه پیامبر عباداتشون بیشتر بوده ولی در این ماه به شکل بسیار بیشتری و هم از تعداد عدد رکعات نماز، از تسبیحات، از انواع مختلف عبادات در این 10 روز اخیر بیشتر می بوده. بله. شاید قبل از که به این مطلب و به شرح حدیث بپردازیم، شاید بگیم که علل و اسباب این که رسول الله صحیح می‌فرمودن در این 10 روز حالا اطاعت بیشتری داشته باشن و امت رو تشویق کنن و تو اونجایی که خانواده ها رو حتی غیر از اینکه خانم‌هاش رو صدا می‌زدن، بلند می‌کردن، حتی حضرت علی رضی الله عنه و حضرت فاطمه رو همچنین چیکار می‌کردن؟ صدا می‌زدن برای نمازشون، برای اطاعت در این شب‌ها. و اگر توجه کنید شاید علت اصلی این که این 10 روز رو توصیه شده به امت و خودشون این سعی کوشش میکردن، فقط همان این که اون لحظاتی که در نزول قرآن صورت گرفته در این شب، اون لحظات رو انسان شاهد باشه، در حال عبادت به سر ببره، در حال عبادت بگذرونه، که تأکید شده در قرآن. کافی است که نسبت به اهمیت اون لحظات یک سوره کامل داشته باشیم در قرآن که تا آخر تا قیامت چیکارشه؟ تلاوت بشه و خونده بشه، امت همیشه اون رو متذکر بشه. همون سوره ان انزلناست دیگه. بله. پس در اصل عبادت هایی که در رمضان قرار داره اضافی بر اطاعاتی که در آخر رمضان هست اضافه بر این نیست، لیکن افزایش داده میشه تا اینکه اون لحظاتی که قرآن بهش اشاره کرده که ارزشش چقدر هست و چقدر اهمیت داره در مضاعف شدن اجر و ثواب، تا اینکه اون لحظات انسان در حال غفلت به سر نبره. پس منظور حقیقتش اینه که فکر نکنیم که نماز قیام فقط مخصوص همون 10 شب هست، یعنی که قرآن خوندن مخصوص همون 10 شبه. ولی پیامبر علیه السلام در همیشه نماز شب میخوندن. بله. تهجد همیشه داشتن، حتی بعضی از فقها میگن در حق پیامبر واجبه. بله. ولی دیگران رو بیدار نمیکردن برای بله. نماز تهجد. اما در این ماه هم همسرانش رو بیدار میکنه و هم در این 10 شب، در این 10 شب هم حضرت علی و فاطمه و بله هر کس در اون خونه بوده. همین از اونجایی که مولانا لحظه نزول قرآن که همون شب قدر باشه مشخص نیست به تحدید در این 10 شب هست. حالا بعضی گفتن در شبای وتر هم گفتن، طبعا احادیث اومده که در شبای وتر هست، بعضی گفتن 21، بعضی گفتن 27، بعضی هم تاکید میکنن که من فکر کنم شاید بحثش بشه. البته میخوام خدمت عرض کنم که علت اینکه 10 شب زیاد سعی میکردن تا اینکه بالاخره در هر شبی میخواد باشه انسان چیکار کنه؟ اون عبادت ها رو چیز کنه. ولی رسول الله هر شب رسول الله قبل از این 10 شب هم خانواده‌اش رو بیدار میکردن برای نماز قیام. بله. بدون شک. اما این ام المؤمنین در این حدیث چیکار میکنه؟ این تاکید میکنه که در این 10 شب زیاد. پس علتش برمیگرده به اون تا اینکه اون لحظات ما در حال غفلت به سر نبریم، متوجه باشیم و از دست ندیم. بله. الان برمیگردیم به حدیثی که ذکر حدیث دیگری اگر در باب فضیلت آخر ببینید، بزرگترین حدیث همین هست که رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید که و همچنین استاد برای این که فارغ بشه از مسائل دنیا و مشغولیت دنیا اعتکاف رو میکردن و اختیار میکردن. خب من فکر کنم شاید اعتکاف مسئله دیگه باشه، بحث خواهیم کرد. عباداتی که داریم آیا در خصوص این که توصیه بشه به این لفظ عشر اواخر بهترین ایام دنیا یا بهترین شب‌های سال هست،
روایتی وجود داره به اسم دهه آخر، به اینکه این 10 روز رو غیر از اینکه لیلة القدر رو در قرآن کریم اومده بحثش خواهیم کرد. اومده که بهترین ایام سال یا بهترین حتی ایام رمضان، بهترین ایام ماهای رمضان هست و بهترین شبها دهه اواخر رمضان هست. و این اواخرش هم بازدار میگرده به همین سبب نزول قرآن که به هر حال که همون شب قدر است. کافی است که خداوند میفرماید که ان انزلناه فی لیلة مبارکة انا كنا منذرین. نکنا منذرین. در فضیلت لیلة القدر، بله، در شب قدر، چون ارتباط تنگاتنگ بین این 10 روز آخر اصلا همونطوری که اشاره فرمودید سبب این اجتهاد و تلاش و مضاعف شدن عبادات این هست که انسان غفلت نکنه و لیلة القدر رو از دست نده. بله، خداوند در قرآن میفرماید که بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ان انزلناه فی لیلة القدر و ما ادراک ما لیلة القدر لیلة القدر خیر من 1000 شهر. و از مزایاش خصائصش اینه که تنزل الملائکة والروح فیها باذن ربهم من کل امر سلام هی حتی مطلع الفجر. از بزرگترین میگم همون بشارت اینه که این آیه، این سوره کلا درباره بحثش درباره همون شب قدر است و نزول قرآن و اون خصایصی که شب داره از نزول فرشتگان و خصائصی که اگر به هر حال وقتش باشه میتونیم بهش اشاره کنیم که این شب چه اثراتی داره و چه خصائصی داره نسبت به شب‌های دیگه. این که عبادت ارزش پیدا میکنه، این که عبادت همون لحظه با 1000 شب چیه برابری میکنه، 1000 بار. 1000 بار، بله. 1000 ماه، بله. یعنی 83 سال. 3 سال، بله. چند سال؟ بله، 83 سال، درسته؟ 83 سال و چند ماه، فکر کنم 4 ماه. بله، اینقدر یعنی عبادت همون شب این ارزش رو میگیره به خودش. لیلة القدر خیر من 1000 شهر، از 1000 ماه همون شب. همون یک شب. همون یک شب. بله. حالا به خاطر نزول قرآن. نزول قرآن برکت، بله، که حالا از لوح المحفوظ به هر حال نزول پیدا کرده به آسمان دنیا که به هر حال بعد بیاد زمین. و فرشتگان اون در اون شب طبعا تا این حد اشاره شده، روایت هست استاد که زمین دیگه غیر از فرشتگان اصلا جایی پیدا نمیشه، اینقدر شلوغ میشه، اینقدر به هر حال اینها فرود میان به زمین و مصافحه میکنن با مؤمنان، با اونایی که در طاعت به سر میبرن. و طبیعی است که در احادیث اومده که از علامات اون شب اگر بخوایم صحبت کنیم که اون شب شهاب سنگ نمیاد زمین، هیچ شهابی پرتاب نمیشه. و شاید اتفاقا من دیروز داشتم فکر میکنم و اینم مطابقت داره، ببین مطابقت پیدا میکنه و این که ببین هر جایی که نیروی مثبت باشه نیروی منفی وجود نداره. وقتی که نزول فرشته باشه طبیعی است که شیطان نمیتونه بره بالا یا جایی نداره که بره بالا برای استماع قول، که زیرا که اگر اسباب اون بررسی کنن نزاع عقیدتی اینه که شیطان میخواد حالا بر استماع مستمع قول بشه، بشنوه که حالا اوامرهایی در آسمان هست یا نه. وقتی که به هر حال میخوان استماع کنن اینها شهاب، بله، که تیر میخونن. اما وقتی که نزول فرشته باشه و برکات و رحمت داره میاد پایین، طبیعی است که اون راه پایی نداره که بخواد بره استماع کنه. اینجاست که در اون شب از علاماتش اینه که به هیچ عنوان شهابی چیه به زمین نمیاد، نمیرسه. بله، این شب مبارکی است به تعبیر قرآن کریم. لیلة، بله، ان انزلناه فی لیلة مبارکة انا كنا منذرین. بله، فیفرق فیها کل امر حکیم. اون شب استاد، آیا این هر سال در همین شب این حوادث تکرار میشه؟ یعنی یفرق فیها کل امر حکیم دوباره، یا منظور زمانی یک قرآن کریم نازل شد و با اومدن قرآن کریم هر امر حکیمی در اون هم جدا شده و مبین هست؟ ممنون، احسنت. ببینید نزول که یک بار صورت گرفته بدون شک، نزول قرآن که از لوح المحفوظ بوده به آسمان که این یک بار همون صورت گرفته که بعد در طول 23 سال نازل می شده. اما یفرق فیها کل امر حکیم،
این علما و مفسرین گفتن که این هر سال هست. ببینید جدول اعمال اون کارهایی که در طول یک که سال مقدر میشه بله که یک سال قرار شده صورت بپذیره در زمین، این خداوند در همون شب اوامر رو به مجریان چیکار میکنه؟ واگذار میکنه. اوامر رو به مجریان واگذار میکنه تا اینکه در طول سال اینا چیکار کنن، بدون در چه تاریخ چه کارهایی رو میبایستی انجام بدن. چه کسانی فوت میکنن، چه کسانی به هر حال پیداشون میشه، چه کسانی ازدواج میکنن، رزق افراد، حالا هر چیزی که تقدیر شده باشه به افرادهایی که به هر حال مجریان این امر هستن، ملائکتان چیه، بهشون واگذار میشه و این طبعا هر سال این امر تکرار میشه. استاد بسیار جالب. بله. آیا ما حالا سوال شاید خارج از موضوع هست، با توجه به اینکه عبادت و تحری لیلة القدر خیلی مهم هست و عبادت در این شب خیلی اهمیت داره، آیا عبادت ما و ادراک لیلة القدر در تغییر این سرنوشتی که در اون شب رقم میخوره آیا تأثیر داره؟ آیا ما میتونیم تأثیر داشته باشیم بر اینکه قدرمون، تقدیرمون رو عوض کنیم به بهتر؟ استاد ببینید وقتی که توصیه شده برای عبادت در اون شب، در اسما به این فکر نیستیم که اون چیزی که تقدیر شده عوض کنیم، مگر اینکه ما بر اساس حالا ایمان و اخلاصی که داریم میخوایم اون رو افزایش بدیم و اون رو یعنی مبارک ترش کنیم، برکت بیشتری بیاد. یکی از عوامل این که اون 10 شب رو ما در حال اعتکاف و عبادت و اینها میگذرونیم یا اینکه توصیه شدیم این کار بکنیم، فقط برای مضاعف اعمال هست، فقط برای مضاعف اعمال هست. و وقتی که خداوند میفرماید یفرق فیها کل امر حکیم، علما و فقها مفسرین فرمودن که حکیم یعنی محکم، لا یتغیر، یعنی اون چیزی که تقدیر شده دیگه تغییر یافتنی نیست، اون چیزی که تقدیر شده انجام خواهد شد، واقع خواهد شد، پس نمیشه اون رو چیه تغییر داد. و این آیه غیر از اون چیزی که ما در دعای قنوت میگیم و قنا شر ما قضیت؟ بله ببین این دعاست که خب ما رو از شر دور نگه داره. ما که نمیدونیم که تقدیر شده که ما شر هست، اما دعا کردن که مطلوب خودش عبادته. این طبیعی است که ما میخوایم از خداوند که ما از شر چه نگفتن اومد که شر معمولا نتایج کارهای غلطی است که ما انجام میدیم دیگه. درست. یعنی چیزایی هم هست که ما واقعا دخلی درش نداریم. ببینید نتیجه اونه استاد. آره بعضی چیزا، بعضی بلاهایی که انسان نقشی درش نداره، مثل اینکه کسی یک بچه معلول به دنیا بیاره، یک کسی یک مشکل خاص دیگه که اصلا دخلی درش نداره، داره مسیرش رو میره یه بلای آسمانی میزنه، مثال عرض میکنم. یه بخش‌هایی هست اینجوری، ولی اونایی که اکتسابی همینطوره که جناب علی اشاره فرمودید. منظور من اینه که آیا اون میشه با دعا کردن اون چیزی که تقدیر شده رو تبدیل بکنه به یک تقدیر دیگری که بهتره؟ این هست، این احتمالش هستم، چون که به هر حال دعا میاد. هر کاری بکنیم ما محکوم به قدر الهی هستیم، بله، به خیر یا به شر. بله، حتی در ظاهر شاید شر باشه، بله. و که حتی ایمان به قدر خیری و شر، و شر. بله. اما این که وظیفه ماست در اصل، در ظاهر اینجا که وظیفه ماست که ما از خدا بخوایم که ما رو از بلا دور کنه. این وظیفه هست، این دعاست. اما اون چیزی که تقدیر شده و واقع خواهد شد، اون دی امری است که لا یتغیره. بله، والله اعلم. بله. پس چرا دعا میکنیم قنا شر ما قضیت؟ ببین اولا اصل دعا خودش عبادته، اصل دعا خودش عبادته. من عرض کردم که مطلوبی که ما از رسول الله صلی الله علیه و آله همیشه دعا میکرد که اللهم انی اعوذ بک من البرص والجنون، درسته؟ و خب دعا میکردن، حالا اگر تقدیر میشد که هست، وجود داره، اما حالا شاید میگم که اسبابش شاید مهیا بشه از طرف خود فرد. دعا قدر رو رد میکنه. در حدیث هست، بله. در حدیث هست که قدر هیچ چیزی اون رو تغییر نمیده مگر دعا. این دعاست که اون تغییر میده. اجازه فرمایید توقف دیگری میکنیم، برمیگردیم خدمتتون. بینندگان عزیز با ما بمونید، توقف کوتاهی میکنیم و برمیگردیم به استودیو. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. امروز در دو بخش از صحبتمون پرداختیم به بعضی از احکام روزه رو که در هفته گذشته نگفته بودیم و بخش دیگری هم در مورد دهه آخر و لیلة القدر صحبت کردیم. جناب دکتر ما وقت خیلی کمی داریم
و موضوعات خیلی مهمی وجود داره. به خاطر همین از فضائل میگذریم، وارد احکام شرعی میشیم. چیزی که لازم هست حکم اعتکاف. ببینید اعتکاف خدمت عرض کنم سببش اینه انسان اون شب برکت رو درک کنه و در حال عبادت به سر ببره. سنت هست، سنت بسیار مؤکده هست، سنت مستحب هست که انسان در اون ایام رو محل به هر حال اختیار کنه تا مشغول عبادت و طاعت اینا باشه و از اعمال دنیا میگیم که حد خودش رو تفرغ کنه برای عبادت و طاعت در مسجدی از مساجد جامع. در مسجد جامع بله. اگر تعریفش بخوایم در غیر مسجد نمیشه. در غیر مسجد درست نیست و صحیح نیست، نه برای زن نه برای مرد. باید حتما در مسجد باشه، اونم مسجد جامع با توجه به راجح قول. بله، زیرا که ببینید اعتکاف یعنی منزوی شدن و کنار گرفتن از اعمال دنیا. بله. و طبعا میبایستی به عبادت بپردازه و اون نیاز داره که به هر حال بره مسجد، نه برای نماز جماعت دیگه، چون گفتن واجبه به هر حال. حالا هر چیز آیا باید حتما یک روز کامل باشه، 2 روز باشه، 1 ساعت باشه، 2 ساعت باشه؟ از نظر زمانش اختلاف دارن. اصل این جمهور برای اینن و قول راجع اینه که زمان محددی نداره استاد. هر لحظه‌ای که بهشون در مسجد بنشینه و نیت اعتکاف کنه، اون اجر اعتکاف براش اگه در نیتش تحدید کرد، گفت که من نیت بکنه تو دل خودش 1 روز کامل بمونه، یعنی حالت نظر داشته باشه، آیا براش واجب میشه؟ بله، اگر این نیت داشته باشه و این نظر کنه واجب میشه براش. باید حتما اون مدت رو بشینه مگر برای المسلمون علی شروطهم دیگه، شرط خودش کرده، مگر با عذر، مگر با عذر باشه. بله بدون شک. بسیار خوب. زیاد در مورد اعتکاف صحبت نمی کنیم، چون مسائل مهمتری وجود داره و اون هم مسئله زکات فطر هست. بله. زکات فطر رو اولا حکم شرعیش چی هست؟ بر چه کسایی واجبه؟ حکمش واجب هست، فرض هست، فرض عینی هست، چنانچه به هر حال روایت داریم که فرض رسول الله صلی الله علیه و سلم زکات الفطر. بله. و در حدیثی است که طهرة للصائم و طعمة للمساکین، و در حدیث دیگر هست که زمانش و نوعش و مقدارش رو تعیین میکنه، صاع من التمر او صاع من الشعیر و کذا. پس فرض رسول الله کلمه فرض یعنی چی؟ فرض کردن، واجب کردن. رسول الله صلی الله علیه و سلم زکات فطر رو برای مسلمانان که چی اخراج کنند. پس حکمش زکات فطر واجب است بر همه مسلمانان. بله. همه مسلمانان یعنی کوچیک و بزرگ، در حدیث است که برای زن بزرگ باشه، کوچیک باشه، زن باشه، مرد باشه، آزاد باشه، برده باشه، بر همه اینها مسلمانان چیه؟ واجبه که زکات. این برمیگرده ببینید حتی اسم دیگرش داره به نام زکات نفس. زکات بدن. بله. زکات بدن. پس هر بدن زنده‌ای که وجود داره شروطش رو داشته باشه که حالا ذکر خواهیم کرد، شاید بیشتر نداره. آیا الزامی است که بر روزه‌دار، چون حدیث فرمود طهرة للصائم. بله. اگه کسی روزه نبود، حالا عمدن روزه نبود، نه خیر، برای هر کسی ظهرت هر که مسلمان، هر که مسلمانه، کوچک باشه، ببین اومده صغیر کبیر باشه، صغیر که واجب حتی اگر عذرم فاقد عقل باشه، حتی اگر دیوونه هم باشه، بازم زکات فطر براش واجبه. حالا طبعا بر خودش که چی نداره نمیکنه، بر ولیش همچنان بچه دیگه بله، طفل دیگه تحت تکلیف نیست، فکرم نداره. این زکات فطر یا صدقه فطر یا هم زکات نفسی که گفته میشه، بر همه مسلمانان، کوچک و بزرگ و جوان و پیر و زن و مرد و آزاد و برده و دیوانه و عاقل و بر همه واجبه که واجب است. باید زکات فطر. زمان پرداختش کی هست؟ بله، زکات فطر زمانش زمان جواز دونستن و زمان واجب. زمان جواز گفتن که از رمضان، حالا گفتن یومین و مذهب شافعی گفتن از 15 هم به بعد، حتی بعضی از علما گفتن و فقها گفتن از همون اوایل رمضان میشه این رو زکات فطر رو پرداخت کرد. اما افضل بهتر اینه که طبعا در همون 1 روز 2 روز قبل از عید باشه، یعنی که به دست فقیر برای عید بتونه استفاده ازش ببره. تأخیری که انسان مخصوصا این که زود به دست فقیر برسه امر مهمیه. خیلی تأخیر میکنن، میدازن لحظه آخر قبل از اینکه برن نماز عید. هر جا فقیر رو دید به دستش میده. آیا کدومی که بهتر هست، افضلتر هست از لحاظ اینکه واقعا فلسفه و حکمت این صدقه و این زکات تحقق پیدا کنه؟ همون گفتن که زمان یومین 2 روز قبل از عید انسان به فقیر بده، این افضل‌تره، این بهتره. اگه چیزی لازم داشته باشه بله، تو بتونه فراهم کنه. به هر حال فراهم کردنش از بازار گرفتنش این امری است که به هر حال
وقت میطلبه. اگه زودتر باشه بهتر نیست با توجه به اینکه در روزهای آخر اجناس گرونتر میشه به خاطر ایدی که جلو هست، شاید بتونه چیز بیشتر. همین امر که اشاره فرمودید همین علت این کمک میکنه به اون فتوایی که وجود داره که اون گفتن از 15 به بعد میشه این رو پرداخت کرد. و یک قاعده ای هست که شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله این رو زیاد مراعات میکنه، حالت فقیر رو در نظر میگیره. میگه اون چیزی که به نفع فقیر باشه، به نفع اون کسی نیازمند هست باشه، همون افضل تره که انسان میتونه به انجام بده. و چرا فرمودید نگاه میکنه به حالات ظروفی که پیش میاد. بله مصلحت فقیره. چرا اتفاقا مسئله بسیار زیبایی اشاره فرمودید. اونجا که اواخر هست طبعا میدونن که افرادها نیازمندن، میخوان بگیرن، سعی میکنن استفاده خودشون رو ببرن، جنس رو به همون قیمتی که غالبا گرونتر میشه. و فقیر طبعا میبایستی مبلغ بیشتری رو بپردازه تا وسایل و مایحتاج خودش رو شکار کنه، تهیه کنه. پس اینجاست که اما اگر 10 روز قبلا باشه، 2 هفته قبل باشه، خب هنوز اون فرصت پیش نیومده برای اونها که بخوان اجناس رو گرونتر کنن. پس میگیم افضل اینه که اون زمان پرداخته بشه براشون تا این بتونن تهیه کنن واسه چیز بیشتر به بهتر تهیه کنن. اما وقت وجوبش استاد بعد از غروب آفتاب آخرین روز ماه مبارک رمضان و تا این که امام چیه به خطبه نرفته باشه، قبل از اینکه خطیب عید بخواد نماز روی منبر بره یا نماز بخونه. بله. این وقت وجوبه که دیگه انسان فرصت بیشتر از این نداره. وقت وجوب معنیش اینه که دیگه این آخرین فرصته برای شما، وقت ضیق و بله وقت تنگه هست. دیگه نباید از این تجاوز کنه، از این بگذره. در حدیث مقدارش چقدر است؟ مقدار زکات فطر. بله. در حدیثی است که حالا که وقت صحبت کرده معذرت میخوام که اگر از این وقت بگذره دیگه زکات فطر به حساب، حالا اون رو خواهیم گفت. بله. اما مقدارش ببینید رسول الله صلی الله علیه و سلم در احادیثی که فرمودن یا توصیه کردن به امت اون رو مشخص کرده به کیل، میزان، صاع من التمر. صاع یک به هر حال یک حالا بگیم یک چیزی که وزن میکنه، پیمانه بوده، بعضی پیمانی بوده که در زمان رسول الله بوده. البته گفتن که به تعبیری که امروز شدن گفتن که ها را در اون چیزی که فقها گفتن 4 مد هست که این به وزن امروزی گفتن حوالی 30 کیلو میاد. 2 کیلو و 600 تا 30 کیلو، حتی 2 و 4 سنه بعضی بر حسب نوع غذایی که بهش وزن میشه استاد. حالا گندم باشه سبکتر از برنج سنگین‌تر، طبعا خرماش از سنگین‌تر باشه، ولی به خاطر احتیاط هم که شده کمتر از 2 و 3 کیلو انسان نداره. 3 کیلو باشه بهتره. بله. مساحت فقیره، اما اونی که خودش فقیر و نداره میتونه 2.5 کیلو بده. بله معنی نداره. اون چیزی که داره اگه 2.5 کیلو برای هر فردی، اگه اعضای خانواده 10 نفر بودن، برای هر کدومشون باید 2.5 کیلو بده که 25 کیلو. بله. که از غذایی که خودشون میخورن، بعض نوع غذایی که خودشون میخورن خودشون مصرف میکنن. بله. یعنی اگر برنج مصرف میکنن، برنج خوب مصرف میکنن، از اون میدن. اگر برنج متوسط مصرف میکنن، از اونی که خودشون استفاده میکنن زکات فطرشون رو پرداخت میکنن. اینه که بسیار مسئله بسیار جالبی اشاره فرمودین که زکات فطر نسبت به مصرف کننده که خودش که داره ادا میکنه فرق میکنه در قیمت. اینطور نیست که به فردا مثلا قیمت بدارن. متاسفانه در مناطق خودمون زندگی میکنیم قیمت مثلا در خلیج میذارن 15 درهم یا 20 درهم، در صورتی که حقیقتا اینطور نیست. بله. هر خانواده بر معیاری که خودش مصرفات یومی داره بر اساس اون داره زکات فطر میبایستی بپردازه. اما اینکه شما حداقل برنج کیلویی 16 درهم مصرف میکنه، 15 درهم مصرف شما بگی که بله، حالا شما بگی که زکات فطرش 15 درهمه، خب این درست نیست، آخه صحیح نیست. بله. موضوع دیگری که هست، چند تا سوال اینجا پیش میاد که بله. کسی که تو رمضان هست ولی فوت میکنه قبل از عید، بله، آیا زکات فطر برش هست؟ نه، زیرا که شرط کامل نکرده. حتما میبایستی رمضان رو جزئی از رمضان آخر تا آخر رمضان باشه. حالا وسط رمضان پیدا شده باشه، بچه باشه، مثلا روز 20 رمضان به دنیا اومده، اگر کسی بعد از غروب آفتاب آخرین روز از ماه مبارک رمضان متولد بشه یا فوت کنه؟ بله احسنت. اگر تولد بشه بعد از غروب آفتاب باز زکات فطر نداره به نام رأی جمهور، چون دیگه رمضان ندیده. رمضان تموم شده. بله احسنت، پیدا شده بعد رمضان، درسته؟ اگر فوت کنه قبل از نهایت رمضان، اگر فوت کنه قبل از غروب بازم زکات فطر نداره. اما اگر فوت کنه بعد از غروب
ولو قبل از نماز عید رمضان رو تموم کرده دیگه چیه حتما زکات فطرش واجب هست و باید پرداخت بشه. باید پرداخت بشه. بله. بسیار عالی. میمونه اینجا سوالای خیلی زیاد مطرح میشه در این خصوص و اون این که کسی که خدم و حشمی تو خونش داره، مثلا کشورهای خلیج که هستن همه خانواده ها در خونهشون خدمتکارایی هستن، آیا زکات فطر اینها هم بر صاحب خونه است؟ نه، زکات فطر برای واجب نیست. سفره اون رو تغذیه میکنن. این سوال پیش میاد. بله زیاد میاد. حتی جواب سوال رو بدیم، بر اونها واجب نیست. اینها کارکنانی هستن که عقد کار بستن، عقد عمل بستن با شما، قرارداد، اینا حقوق دارن، خودشون دارن کار میکنن. اینطور نیست که درسته که الان شما گفتین که مثلا میگن چون این سوال پیش میاد بعضی مهمان غذاشون میاد تو رمضان مهمان میگه ما سفرمون یکی بوده، تو رمضان با هم غذا خوردیم، همه افطاری خونه مثلا ما بودن. آیا ما زکات فطر اونا رو هم بدیم مهمانایی که بودن یا اون خدمتکاری که داره رو همون سفره غذا میخوره؟ نه، زکات فطر کسی بر شما واجب است که بدین که نفقه اون بر شما واجب باشه. اون کسی که منظور از اینجا که هم سفره ما بودن در اصل در منظور فقها اگر جای نوشته باشن مثلا منظورشون نفقه هست، ایجاب نفقه که نفقه اونها واجب بوده باشه براشون. من 2 دقیقه بیشتر وقت ندارم برای برنامه، به خاطر همین سوال من از عید هست. نماز عید حکمش چیه؟ سنت بعضی جمهور فقها بعضی گفتن که واجبه. بله. ولی به هر حال انسان بگیم که توصیه میشه به حضور پیدا کنن، زیرا که رسول الله توصیه کرده حتی زنانی که معذور هستن در عادات ماهیانه هستن هم میبایستی در مصلی حضور پیدا کنن. حتی بچه‌ای که مکلف نیستن، زنانی که در عادات ماهانه هستن یا در نفاس حضور هستن پیدا کنن. بله حضور پیدا میکنن، نماز میخونن، خود میشنن خطبه رو میشنون و در جمع مسلمانان حضور پیدا میکنن اما نماز نمیخونن، از برکت اون بهره مند میشن. بله. تبریک گفتن حکم عید مستحبه، مانعی نداره، وجود داره. انسان با هر الفاظی که خودش میتونه به هر حال نمازت قبول، عباداتت قبول باشه، روزتون قبول باشه، خدا از ما شما قبول کنه، به تبریک میگم، همه اینها چیه درسته و جایز است، مانعی نداره. بسیار جالب. ما خیلی فشرده تونستیم احکام روزه رو جمع کنیم، ناچارن گذشتیم از بعضی از معانی که در این دهه آخر بود و خیلی ضرور بود اینا رو بگیم. اما به هر حال فرصت کم بود و اونی که مهمتر بود مسئله احکام بود که مردم بدونن آداب و احکام رو بهتر بدونن تا اینکه عبادتشون رو به درستی انجام بدن. از حضورتون جناب شیخ دکتر محمد عبدالرشید بدواد بسیار متشکرم. از شما بینندگان عزیز که تا این لحظه با ما بودید بسیار متشکرم. امیدوارم که خداوند طاعات و عبادات همه ما رو بپذیرد و بر گناهانمون قلم عفو بکشد. این دهه آخر و این چند لحظه و چند روزی که مونده رو غنیمت بشمارید و لحظه لحظه اون رو به عبادت مشغول بشید. یادتون نره دعا کنید، برنامه ریزی برای بعد رمضانتون که بر نگردید با عادات بدی که از قبل داشتید، بر نگردیم به گناهانی که مرتکب می شدیم و این رمضان رو بعد رمضان بشیم چیزی دیگری که اونی که دلخواه خودمون هست و خداوند اون رو میپسندد و دوست دارد. تا هفته دیگر و برنامه دیگر همه شما را به خدای بزرگ میسپارم. پیشاپیشم عید رو بر همه شما تبریک.